عزیزان شیعه ما هم بعضا این افراط و خشونتی که امروز تو سنی و شیعه آمده حاصل منبرها و تریبونها و حاصل در حقیقت اون شبکه هاییه که دستی عده افراد تندرو تو مذهبای مختلف افتاده. منبر دستی مداح بی سوادی افتاده که چه؟ فقط و فقط تنها چیزی که بلده تمام مطالعاتش منحصر شده. بخونید حماسه عاشورا رو مطهری، علامه مطهری نوشته، آسیب شناسی کرده بعضی از اون بدی هایی که از منبرهای بعضی از مداحاست. به جای اینکه یک عقلانیت رو به جامعه بیارن، به جای اینکه مسیر حسین رو به جامعه نشون بدن، یه سری احساسات خشک و یه سری احساسات کذایی رو، اینا ما رو بیچاره کرده. سنی هم از قرآن فاصله گرفته، شیعه هم از قرآن فاصله گرفته، اسیر منبرهای و اسیر تریبونها و اسیر آنتنهایی شدیم که ما رو داره به ورطه‌های هلاکت میبره. چرا سراغ قرآن نمیری؟ آقای سنی، آقای شیعه، تویی که دم از تدین میزنی و مسیر درست صحابه و صحابیات و اهل بیت میزنی، چقدر با قرآن ارتباط داری؟ آیا ادناترین ارتباطی که اهل بیت و صحابه با قرآن داشتن، اون ادناترین رو تو با قرآن داری؟ روزی یه صفحه قرآن با ترجمه میخونی؟ توحید رو از قرآن میشناسی؟ نبوت رو از قرآن میشناسی؟ معاد رو از قرآن میشناسی؟ فکر آخرت رو از قرآن میشناسی؟ پند و اندرز رو از قرآن میشناسی؟ کجا داری میری؟ به بند صوفی و ملا اسیری. علامه اقبال میگه حیات از حکمت قرآن نگیری، به آیاتش تو را کاری جز این نیست که از یاسین او آسان بمیری. فقط قرآن رو برای این خوب مردن میخواییم. علامه اقبال قرآن رو انقدر ارتباط داشت که تو طفولیت میگه من تو طفولیت خودم بعد از نمازهای صبح هر صبح قرآن میخوندم. پدرم از کنارم رد میشه یه سوال از من میکرد، اقبال کیا کر رهه ہو؟ ابا جان کیا کر رهه ہو؟ بابا جان چیکار میکنی؟ من قرآن میخونم. میگه تا مدت‌های مدید بابام از کنارم رد میشد یه سوال ازم میکرد، میدید من قرآن میخونم باز یه سوال میکرد، ابا جان کیا کر رهه ہو؟ چیکار میکنی عزیزم؟ گفتم من قرآن میخونم. هی تکرار. بعد از مدت ها به من گفت نمیخوای از من بپرسی چرا این سوال تکرار رو هر روز میپرسم؟ گفتم چرا بابا؟ گفت قرآن رو طوری بخون گویا قرآن همین الان بر تو داره فرود میاد و تو مثل درخت وادی طوا داری اون فریاد الهی و نغمه الهی رو داری پخش میکنی. قرآن رو با تدبر و تعمق بخون. بعد میگه اون موقع قرآن منو عوض کرد. تو شبهای پر سوز لندن هم قرآن من ترک نشد. یه جایی علامه اقبال در رابطه با همین ارتباط عمیقش با قرآن خیلی زیبا میگه غیر قرآن غمگسار من نبود. یه زمانی من هیچ مونس و همدمی غیر قرآن نداشتم، هیچ چی منو نمیتونست آرام بکنه مثل قرآن. غیر قرآن غمگسار من نبود، قوتش هر باب را بر من گشود. از قوت قرآن هر دری برای من باز شد. یه زمانی با دعوت نادرشاه افغان که اون زمان قدرت سیاسی خیلی بزرگی بود در زمان اقبال، دعوت کرده اقبال رو. اقبال رفت به ملاقات این نادرخان در حقیقت افغان، پادشاه اون زمان افغانستان، به کابل. براش هدیه برد. فکر میکنید براش چی هدیه برد؟ به عنوان پادشاه مملکت میخواد یه تحفه و هدیه از هندوستان براش ببره. چی براش برد؟ خود اقبال میگه در حضور آن مسلمان کریم هدیه آوردم ز قرآن عظیم. به نادر قرآن هدیه کرد. گو در رأس حکومتم هستی، عمر با این پیروز شد، علی با این پیروز شد، تو هم با همین میتونی پیروز بشی. اینو محکم بگیر. در حضور آن مسلمان کریم هدیه آوردم ز قرآن عظیم. گفتم این سرمایه اهل حق است، در ضمیر او حیات مطلق است، اندر او هر ابتدا را انتهاست، حیدر از نیروی او خیبر گشاست. حیدرم اگر حیدر شد و خیبر رو فتح کرد، با همین قرآن کرد. میخوای اونو عزت و مجد از دست رفته رو از برای مسلمان ها برگردونی و میخوای نام خودتو بر جریده عالم مثل سلطان های عادل ثبت کنی، با این قرآن فقط میتونی. قرآن برات هدیه آورد.
امروز قرآن تو زندگی ما نیست. این سرمایه تو هر خانه ای هست، هم لب تاقچه. چقدر ارتباط با قرآن؟ مولانا میگه این همنشینا برات نیست، این دوستای خوب برات نیست. برو تو قرآن، تو احوال انبیا، قصه های انبیا، تو اونا یکم تدبر کن، مسیر پیدا میکنی. چون که در قرآن حق بگریختی، با روان انبیا آمیختی. هست قرآن حالهای انبیا، ماهیان بحر پاک کبریا. بر بخوانی و نی قرآن پذیر، انبیا و اولیا را دیده گیر. اگر قرآن رو همینطور سرسرکی و سطحی میخونی، به عنوان یه رشته تحصیلی میخونی، به عنوان یه کسب درآمد میخونی، به عنوان اضافه شدن معلومات فقط میخونی، با این تفکر سراغ قرآن رفتی، مثل اینه که تو انبیا رو دیدی ولی ازشون کسب فیض نکردی. عبدالله ابن ابی هم پیامبر رو دید. خیلیا بودن پیامبر رو دیدن، از پیامبر نفع نبردن. خیلیا بودن 13 سال پای منبر نبی نشستن و هیچی در نیامدن، چون هدفشون از نشستن درست نبود. سراغ قرآن اگر با نیت خوب نری، قرآن هم جاذبه داره هم دافعه. یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا. درست سراغ قرآن برو. ببینید اولین آیات قرآن اسلوب دعاییه داره. از اولین آیات قرآن یعنی چی؟ یعنی سراغ قرآن میای با دعا بیا. میخوای روحانیت و حیاتت زنده بکنه، با دعا بیا. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم. آیات اولیش اسلوب دعاییه داره. با دعا سراغ قرآن بیا، با تضرع بیا، با انابت بیا، خود تو هیچ کن بیا. اولین آیات سوره بقره رو میخونی، الف لام میم. اعتراف کن نمیدونم. اعتراف کن، بگو الف لام میم. اعتراف کن جاهلی، اعتراف کن نمیدونی، بگو والله اعلم بمراده. الله بهتر میفهمه. همه مفسرین، همه بزرگان، همه علما میگن نمیدونی، حالا بیا. دعاتو کردی، اعتراف بر ندانی خودت کردی، حالا گوش کن. ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. این شناسنامه قرآن. من نمیخوام حالا تفصیلاتشو بهتون بگم. بعد شناسنامه قرآن شروع میشه، بعد قرآن مسیر نشون میده. قرآن اینطوری بیاد سراغش، تو رو عوض میکنه. به قرآن که میتونی پناه ببری. متاسفانه امروز تو جامعه ما قرآن فراموش شده، محجور شده، متروک شده، گوش تاقچه گذاشته شده. به گفته علامه اقبال رحمت الله تعالی علیه یک جای خیلی زیبا میگه به آیاتش تو را کاری جز این نیست که از یاسین او آسان بمیری. فقط برای خوب مردن ما قرآن رو میخوایم، برای خوب زندگی کردن قرآن رو نمیخوایم. حالا که قرآن منشور حیاته، لتنذر من کان حیا. این برای زنده ها پیام داره، نه برای خوب مردن. این برای خوب زندگی کردنه. ولی ما زندگی رو از قرآن نمیگیریم. زندگی رو میایم از کجا یاد میگیریم؟ متاسفانه گاهی وقتا میفتیم تو یه چرخه های غلط. علامه اقبال یک جای خوب میگه به بند صوفی و ملا اسیری، حیات از حکمت قرآن نگیری. آها امروز ما تو همین جامعه بپرسیم شما در روز چقدر قرآن میخونی؟ ارتباطت با قرآن چقدره؟ چقدر تدبر در قرآن میکنی؟ هیچ. آقا یه بخش قرآن خیلی ساده است. یه بخش قرآن اینقدر ساده است که همه میتونن ازش استفاده کنن. کدوم قسمت قرآن؟ ولقد یسرناه للذکر. چیه؟ ولقد یسرنا القرآن للذکر. ما قرآن رو برای پند آسان کردیم. اون قسمت قرآن که موعظه است، شفاء للناس شفاء للصدور، اون قسمتی که برای بیداریه، اون قسمتی که برای پند و اندرزه، اون بسیار آسانه، همه میتونن بفهمن. قرآن بسیار ساده و بسیار بی تکلفانه حرف زده. تاجری برو اون بخش قرآن رو بخون که قوم شعیب با شعیب تو تجارت فاسدشون چه کردن و به کجا رسیدن. هر گناه میراث یه قومیه. تویی که به اون گناه گرفتاری برو قرآن ورق بزن، ببین این گناهی که تو داری انجام میدی میراث یه قومی بوده که در مقابل یک نبی ایستادن. آخر این گناه به کجا ختم میشه؟ تویی که امروز توی نقشه باطل گیر کردی،
این نقشه باطل سیاسته، این سیاست فاسده، زراعت فاسده، تجارت فاسده، هرچی است. قرآن ورق بزن، قرآن از همه حالات قوم‌های مختلف گفته تو نقشه‌های مختلف باطل. یکی با جمعیت آمد مثل نمرود، یکی با سیاست دروغ آمد مثل فرعون، یکی با تجارت فاسد آمد قوم شعیب، یکی با زراعت فاسد آمد مثل قوم سبا، یکی با اخلاق فاسد آمد مثل قوم لوط. در مقابل انبیا سفارایی کردن. چی شد؟ برو حالات انبیا رو بخون، اون صفات انبیا، اون خوی انبیا، منش انبیا رو بخون، فراز و نشیب زندگی انبیا رو بخون، یوسف رو بخون. یوسف چطور زندگی کرد؟ عاقبت صبر و تقوا رو اگر میخوای بفهمی، عاقبت صبر و تقوا قصه یوسف بخون. میخوای بفهمی انبیا چه کردن؟ کی میتونه ادعا کنه من تو دنیا یه مشکلی دارم که انبیا از اون جنس مشکل نداشتن؟ کی میتونه بگه؟ مریضی؟ برو قصه ایوب بخون. تو قاری گیر کردی، توی تنگنایی نمیدونی کجا بری؟ برو قصه اصحاب کهف بخون. تو شکم تاریک مشکلات دنیا اسیر شدی، ظلمت روی ظلمت، تاریکی روی تاریکی، نمیدونی چی کار کنی، ساحل نجات کجاست؟ قصه ای کی بخون؟ یونس بن متی بخون. آتشی از معاشره غلط جلوت روشن شده، بری جلو میسوزی، بری عقب، خدا را از دست میدی. چی کار کنم؟ توی منجنیقت کردن، دست و پادو بستن، راهی نداری، چی کار باید بکنم؟ تو این آتش معاشره غلط کجا برم؟ دین مثل اخگر کف دست شده، نگه داری دستت میسوزه، بندازی دینداری رو انداختی، چه کار باید بکنم؟ برو قصه ابراهیم بخون، آخر این داستان رو بفهم. از این آتش امروز متأثر نشو، از این مشکلی که امروز توش گیر کردی متأثر نشو، از این تنگنا و مخمسه‌ای که امروز یه مشکل کوچک سر راه زندگیش آمده، خودش به خودش مارک میزنه بدبخت شده. چی شده؟ فلان مشکل اومده. یک ذره زندگی نبی ما رو ورق بزن ببین نبی ما چقدر مشکل داشته. داغ دیده کل فرزندان خودش شد، دختر و پسر، همه در زمان حیات رسول الله وفات کردن جز فاطمه الزهرا که بعد از چند ماه بعد از وفات رسول الله پاره تن مصطفی هم وفات کرد و به پدر ملحق شد. وگرنه رسول الله داغ دیده کل فرزندانش شد، دختر و پسر. تو چند تا رو از دست دادی؟ اگه فکر میکنی از دست دادن بچه بدبختیه، الله اینو به نبیش داد. اگه فکر میکنی قومت خیش طائفت به تو پشت کردن، آیا بیشتر از اون چیزیه که اهل مکه به نبی خودشون پشت کردن؟ او رو توی معاصره اقتصادی تو شیب ابی طالب قرار دادن به جرم اسلام و ایمان، شکمبه گوسفند بر سرش انداختن، چه ها برو کردن. برو قصه های انبیا بخون، آرامت میکنه. به خدا من هر زمانی تو زندگی میخورده مشکل میاد، سختی میاد، فوری قصه یوسف رو میخونم، آرام میشه، آرام میشه. خدایا من الان توی شب تار گیر کردم، غافلم، ممکنه 2 دقیقه بعد طلوع باشه، اما حالا دارم از تاریکی جزا فضا میکنم. خدایا من از این رعد و برق آسمان به سطوح آمدم، غافلم، ممکنه پشتش باران رحمت باشه، خبر ندارم، ولی دارم جزا فضا میکنم. یوسف چاه و تجربه کرد، زندان و تجربه کرد، تهمت و تجربه کرد، حسد و تجربه کرد، آخرم بر تخت عزت نشست. داستان یوسف بخون. اونی که کاخ نشین بود، اونی که زن بالاترین مقام دولتی اون زمان بود، شهوت چطور به زمین زد و خارج کرد زلیخا، و این کسی که دنبال شهوت نیفتاد چطور عزیز مصر شد. دنبال شهوت بیفتی عزیز باشی به زمین میخوری، شهوت رو بذاری کنار تو زندانم باشی الله به تخت عزتت میشونه. یعنی شهوت انسان رو ذلیل میکنه و مبارزه با شهوات انسان رو عزیز میکنه. هیچ کی با حسد نمیتونه عزتی که خدا برای تو رقم زده از تو بگیره. شاید یکی 2 روز برای تو کید و مکر کنه، اما عاقبت مال توه، به شرط اینکه صبر و تقوایی که یوسف داشت رو از دست ندی. مریضی 17 سال مریض بود ایوب،
تو سختی هستی؟ یوسف 40 سال تو سختی بود. مشکلات داری؟ نبی ما کدوم سال زندگیش بود که یک سختی بزرگ و یک تکان شدید رو تجربه نکرد؟ اما عاقبت از کی شد؟ عاقبت مال صبر و تقوا است. قصه های انبیا رو که بخوریم متاسفانه ما با قرآن نمیریم. گرفتار یه منبرایی شدیم، هم سنی ما هم شیعه ما. متاسفانه سنی ما هم به جای اینکه مراجعه مستقیم به قرآن بکنه و مراجعه مستقیم بکنه به متون دینی ما و به اون رفتگانی که اون ریل گذاری کردن مسیر درست زندگی رو به ما، اونها هم گاهی وقتا گرفتار یه سایتایی میشن، گرفتار یه فضاهایی میشن مجازی و حقیقی، میرن کورکورانه میرن. آقا بعد بهش میگه یه صفحه قرآن خوندی تو تابا، به قرآن مراجعه کردی، هیچ صفحه قرآن خالی از توحید نیست، هیچ صفحش. هیچ صفحه قرآن خالی از فکر آخرت نیست، هیچ صفحه قرآن خالی از پند و اندرز نیست. خب برو بخونش. حالا یه بخش قرآن تخصصیه، بخش فقاهتش، بخش حلال و حرامش، اینا مال فقهاست، مال راسخون فی العلمه، اونا باید تو این بخش اظهار نظر کنن، همه نمیتونن. اما تو بخش پند و اندرزش که خیلی ساده است، تو میتونی خیلی راحت پیدا کنی مسیر زندگی تو. چقدر به قرآن مراجعه میکنی؟ به گفته علامه اقبال میگه به بند صوفی و ملا اسیری.